به نام پروردگاری که در این نزدیکی هاست سلام و عرض ادب و احترام دارم محضر داوران سخنسنج، مهمانان عالی قدر، اساتید معظم، دانش آموزان عزیز، والدین دلسوز و همه کسانی که در این جمع با شکوه حضور دارند. بنده باران شیری هستم و خیلی مسرور و خوشوقتم که در دور نهایی دکلمه شعر راه یافته‌ام. شعر را از خداوندگار بلخ حضرت مولانا در دست دارم. دوست دارم حضور شما عزیزان دکلمه نمایم. امیدوارم مقبول واقع گردد. من مست و تو دیوانم، من مست و تو دیوانم، ما را که برت خوانم. من مست و تو دیوانم، ما را که برت خوانم. 100 بار تو را گفتم کم خور 2-3 پیمانم. در شهر یکی کس را هوشیار نمی بینم، در شهر یکی کس را هوشیار نمی بینم. هر یک بتر از دیگر شوریده و دیوانم. جانا جانا به خراباتا، جانا به خراباتا تا لذت جان بینی. جان را چه خوشی باشد بی صحبت جانانم. هر گوش یکی مستی، دستی زبر دستی، وان ساقی هر هستی با ساغر شاهانم. من باز شکارم جان، من باز شکارم جان، در بند مدارم جان. زین بیش نمی باشم چون جغد به ویرانم. ای لولی بربط زن، ای لولی بربط زن، تو مستری یا من. ای لولی بربط زن، تو مستری یا من. ای پیش چو تو مستی افسون من افسانم. از خانه برون رفتم، از خانه برون رفتم، مستیم و پیش آمد. در هر نظرش مضمر 100 گلشن و کاشانم. چون کشتی بی لنگر کژ می شد و مژ می شد و از حسرت او مرده 100 عاقل و فرزانم. گفتم ز کجایی تو، گفتم ز کجایی تو، تسخر زد و گفتا من نیمیم ز ترکستان، نیمیم ز فرغانم. نیمیم ز آب و گل، نیمیم ز جان و دل، نیمیم لب دریا، نیمیم همه دردانم. گفتم که رفیقی کن،
گفتا که بنشناسم من خویش ز بیگانم. من بی دل و دستارم، من بی دل و دستارم، در خانه خمارم یک سینه سخن دارم، این شرح دهم یا نه. سرمست چنان خوبی کی کم بود از چوبی، سرمست چنان خوبی کی کم بود از چوبی، برخاست فغان آخر از استون حنانم. شمس الحق تبریزی، شمس الحق تبریزی، از خلق چه پرهیزی، اکنون که درافکندی صد فتنه فتانه، اکنون که درافکندی صد فتنه فتانه. ممنون.